غمگین مباش. به نام خداوند بخشنده و مهربان. غمگین مشو، زیرا قضا مفروغ و تقدیرات حتما واقع شونده است. قلمی که قضا و قدر را نوشت دیگر قابلیت نوشتن و تحریر و از نو نوشتن را ندارد. کتابی که در آن تقدیر ثبت شده است کی هاست که پوشیده شد و آنچه نوشته شده است پس به درستی که واقع می شود. تو نمی توانی با گریه و غم و اندوه تقدیر را به تأخیر اندازی و یا پیشتر بیاوری. غمگین مشو، زیرا با اندوه نمی توان عقربک ساعتی رفته را به قفا گردانید. نمی توان گردش فلک را باز داشت و یا مجرای دریا را به قفا گرداند. غمگین مشو، چون که غم مانند هوای زهرآلود است که هوای تازه را ویران، آبها را بد و آسمان را تیره و گلها را پژمرده می سازد. غمگین مشو که غم مانند بحر دیوانه است. این بحر را دیگرگون کرده نمی شود، از بحر به بحر می ریزد. یا مانند نویسنده دیوانه است که با انگشتانش بر روی صفحه آب اثر خود را می نویسد. غمگین مشو، زیرا حق عمر حقیقی تو خوشبخت بودن است و این عمر را با غم و اندوه صرف نکن. شبهایت را بر اندوه ازدواج مده. ساعتهای عمرت را به غصه تقسیم نکن. وقتت را با این بیهوده غم خوردن اسراف مساز، چون که الله سبحانه و تعالی اسرافکاران را دوست نمی دارد.